خیلی خوش اومدید به قسمت دیگه از چالش سی رو سی پست. اگه اطلاعاتی راجع به این چالش ندارید، تو ویدیویی که این بالا براتون میذارم به صورت کامل توضیح دادم. خب بچه‌ها، فتوشاپ تو نسخه 2021 تو قسمت سلکت سابجکت ها پیشرفت و بهبود خیلی زیادی داشته. حالا من میخوام بهتون بگم که چجوری میتونید با چند تا کلیک ساده سوژه‌تون رو از بک‌گراندتون جدا بکنید. من از یک وبسایتی استفاده کردم و عکس‌ها رو دانلود کردم که تو دیسکریپشن اسم این وبسایت و همینطور عکاس‌هایی که از عکساشون استفاده کردم رو براتون میذارم. بعد از اینکه عکس‌ها رو وارد محیط فتوشاپ کردیم، روی گزینه سلکت اند ماسک کلیک می‌کنیم، سلکت سابجکت رو می‌زنیم و تمام. همونطور که می‌بینید فتوشاپ به صورت فوق‌العاده‌ای سوژه من رو از بک‌گراندم جدا کرده. اما برای اینکه بتونم کنترل بهتری روی این جداسازی داشته باشم و اون رو منظم و دقیق‌تر انجام بدم، از قسمت پراپرتیز بخش ویو اون رو روی آن بایت قرار میدم و اپوسیتی رو روی 100 میذارم. حالا با استفاده از تنظیماتی که اینجا دارم میتونم سوژه‌ام رو منظم‌تر و دقیق‌تر از بک‌گراندم جدا بکنم. حالا بیاین این ادیت رو روی یک عکس دیگه هم انجام بدیم. توی این عکس من میخوام بک‌گراندم رو از سوژه جدا بکنم. بنابراین روی سلکت اند ماسک کلیک میکنم، سلکت سابجکت رو میزنم، این بار از بخش ویو اون رو روی آن بلک قرار میدم و اپوسیتی رو روی 100 میذارم. همونطور که میبینید بخشایی از بک‌گراند رو هم برای من انتخاب کرده. حالا من باید اونا رو برطرف بکنم. بنابراین در حالی که روی این براش کلیک کردم، روی ریفاین ایر میزنم و فتوشاپ به صورت اتوماتیک این ایرادها رو برای من برطرف میکنه. اما اگر احساس کردین جای دیگه هست که نیاز به دستکاری بیشتری داره، میتونید خودتون روی این براش کلیک بکنید و اون قسمتایی که احساس میکنید لازمه که بیشتر دستکاری بشه خودتون روش بکشید. اما یک بخش مهم دیگه هم وجود داره به نام ریفاین مود. شما میتونید انتخاب بکنید که موتور فتوشاپ بر اساس رنگ عمل بکنه و یا بر اساس شکل که تو عکس‌های مختلف نتایج متفاوتی رو بهتون میده. میتونید خودتون کلیک بکنید و نتیجهش رو ببینید. ممنونم که با یکی دیگه از معجزات فتوشاپ 2021 با من همراه بودید. اگه عکساتون رو با این روش ادیت کردید حتما برای من بفرستین و یادتون باشه که کانالم رو سابسکرایب بکنید. تا یه قسمت دیگه از این چالش، فعلا.